اسرائیل از اواسط قرن گذشته تو سرزمین‌های فلسطین امروزی پا گرفت. از وقتی اسرائیل به وجود اومد، رهبران صهیونیست بیشتر از هر چیزی پول و سرمایه‌شون رو صرف بخش نظامی کردند. حالا اینجا یه نقطه جالب و عجیب توجه همه رو جلب کرده. حضور زیاد و عجیب زنان و دختران تو ارتش اسرائیل. باید بدونید که مدت خدمت سربازی اجباری تو اسرائیل هم برای مردا و هم برای زنا 3 ساله. و فقط تو شرایط خاصی مثل بیماری خاص، ازدواج، بارداری یا دلایل مذهبی که از طرف یهودیا تایید بشه، معافیت دارند. اما با همه اینا، تعداد دخترایی که تو ارتش اسرائیل هستند خیلی بیشتر از چیزیه که فکرشو میکنید. و اما قبل از اینکه این ویدیو جذاب رو ببینید، لطفاً برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک و کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. خیلی فکر میکنند که دلیل حضور زیاد زنان تو ارتش اسرائیل کم بودن جمعیت این کشوره که خب بیراه هم نیست. این کشور با جمعیت 9.7 میلیون نفر رکورد بیشترین درگیری تو جنگا رو از زمان پیدایشش داره. بیشترین درصد اقتصادش هم به بخش نظامی و تسلیحاتی تخصیص پیدا کرده. اما این تنها دلیل این موضوع نیست. خیلی از یهودی‌ها باور دارند که با وارد کردن زنا به ارتش میتونن یه انگیزه برای مردا ایجاد کنند تا بیشتر به ارتش بپیوندند. حتی تو مدت 3 سال خدمت سربازی، مردا و زنا آزادن هر نوع رابطه‌ای داشته باشند. این یعنی به معنای واقعی کلمه استفاده ابزاری زنا تو ارتش اسرائیل. حالا سوال اینجاست که واقعا زنا تو ارتش کار نظامی میکنن یا فقط به عنوان ویترین باعث جذب مردان به ارتش میشن؟ از سال 1994 میلادی به بعد زنا این قدرت رو پیدا کردند که خودشون انتخاب کنند تو کدوم بخش از ارتش خدمت کنند. اگه دختری به بخش رزمی ارتش اعزام نشه، تو بخش‌های پشتیبانی ارتش مشغول به کار میشه و کارهای پشتیبانی انجام میده. برای همین سربازایی که به دلایلی خاص یا به انتخاب خودشون به بخش رزمی نمیرن، خدماتشون رو تو کارهای غیر نظامی به نفع عموم ارائه میکنن، مثل حمایت از معلمات و مدارس، کار رادیو تو ارتش و غیره. اما اگه به هر دلیلی به بخش رزمی اعزام بشن، وظیفه‌شون مشخصه و باید در صورت نیاز کنار مردا بجنگن. ولی یهودی‌ها فقط به این موضوع بسنده نکردند و دنبال اون دسته از دخترایی هستند که از خدمت معاف میشن و به قول قصر در میرن. الان تو اسرائیل یه نوع خدمت داوطلبانه برای دخترایی که از سربازی معاف میشن در نظر گرفته شده. احتمالاً میدونید که دین یهود از مادر به فرزند منتقل میشه و اسرائیل برای افزایش جمعیتش از زنایی که معاف میشن میخواد که بیان به دولت کمک کنند. این یه خدمت داوطلبانه است، اما پیشنهاداتی برای اجباری شدن برای همه کسایی که از خدمت سربازی معاف میشن هم وجود داره. جالبه بدونید سخت‌ترین مخالفان این پیشنهادات هم یهودیان ارتدوکس هستند. سابقه حضور زنان تو ارتش به بیشتر از 400 سال پیش برمیگرده. زنان نقش‌های مهمی تو ارتش‌ها و جنگ‌ها ایفا کردند، اما بعضی کشورها از زنان صرفاً به دلیل زیباییشون استفاده می‌کنند و به نوعی از اونا به عنوان ابزاری محرک استفاده میشه. به تازگی سایت واندرلیست یه لیست از کشورهایی که زنان حضور برجسته‌ای تو ارتش دارن منتشر کرده. اول از همه ارتش آمریکاست. حضور زنان تو ارتش آمریکا از وقتی جدی شد که ساخت موشک‌ها تو ارتش تبدیل به یک اولویت شد. سربازای زن آمریکایی اولین بار به صورت ناشناس وارد ارتش می‌شدند. اما تو آمار سال 2012 زنان حدود 14% از کل نیروهای ارتش آمریکا رو تشکیل می‌دادند و بیشتر از 65,000 زن در نیروهای مسلح و بیشتر از 35,000 هم تو نیروهای پلیس آمریکا در حال خدمت هستند.